چون خداوند است خود چوپان من، بی نیاز آید ز کس این جان من. در چراگاه های سبزش می چرم، نزد آب راحت آید رهبرم. جان من را تازه گرداند به خویش، هم به راه راستی شد رهبرم. چون قدم در وادی مرگ آورم، کی ز بد ترسم چو هستی یاورم. چون عصا و چوب تو همراه من، سایه مهر تو باشد بر سرم. سفره ای از بهر من می گستری، پیش روی و پیش چشم دشمنم. هم به روغن چرب کردستی سرم، هم لبالب از محبت ساغرم. بخشش و نیکویی تو جاودان، تا ابد در خانه تو مسکنم.